و تبلیغات شروع میکنه. تبلیغات چی شروع میکنه؟ ولی اینجا انتحاری تربیه میشه. عجیب است. الله کل کار ساختتونه. من باز تعجب به این ارگانای امنیتی میکنم که عجیب است. با این قدر پرسونل مجهز، با این قدر استخبارات قوی، هویت ما را نمیشناسی، حرکت ما را شما نمیشناسی. کدام روز است، کدام ساعت است، کدام جمعه است که 20 نفر شما در این مجلس نباشه و سخنای ما را نمیشنوه و ما را نمیبینه. اگر این عمل ما، اگر این حرکت ما، این منهج ما قابل پرس و سوال باشه، لیاقت است که ما را امنیت نبره، ما را باید ستر محکمه طلب بکنه، برای ما بگویه که چی میکنیم، که ما جواب خود بگوییم که منهج ما چیست، ما چرا می رقم نماز میخوانیم، جواب خود بگوییم. ولی بجای از اینکه مرجع علمی ما را ببره، حج اوقاف ببره که تو چرا این قسم نماز میخوانی، ما را به امنیت میبرند. به امنیت کسایی برده میشه که ما صلاح داره و مقاومت میکنه. به امنیت تو کسی برده نمیشه که قرآن کریم در یک دستش است. به امنیت تو کسی برده نمیشه که در یک دستش حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. و مردم به دو مرجع دینی، مرجع علای دین دعوت